تو از این دشت خشک تشنه روزی کوچ خواهی کرد و اشک من تو را به گوش خواهد گفت. نگاهت تلخ و افسرده است، دلت را خار خار ناامیدی سخت آزرده است. غم این نابسامانی همه توش و توانت را ز تن برده است. تو با خون و عرق این جنگل پژمرده را رنگ و رمق دادی. تو با دست تهی با آن همه طوفان بنیانکن در افتادی. تو را کوچیدن از این خاک دل برکندن از جان است. تو را با برگ این چمن پیوند پنهان است. تو را این ابر ظلمت گستر بیرحم بیباران، تو را این خشکسالی های پی در پی، تو را از نیمه ره برگشتن یاران، تو را تزویر غمخواران ز پا افکند. تو را هنگامه شوم شغالان بانگ بی تعطیل زاغان در سطوح آورد. تو با پیشانی پاک نجیب خویش که از آن سوی گندمزار طلوع باشکوهش خوشتر از 100 تاج خورشید است، تو با آن گونه های سوخته از آفتاب دشت، تو با آن چهره افروخته از آتش غیرت که در چشمان من والاتر از 100 جام جمشید است، تو با چشمان غمباری که روزی چشمه جوشان شادی بود و اینک حسرت و افسوس در آن سایه افکنده است خواهی رفت و اشک من تو را به گوش خواهد گفت. من اینجا ریشه در خاکم، من اینجا عاشق این خاک اگر آلوده یا پاکم. من اینجا تا نفس باقی است میمانم. من از اینجا چه میخواهم نمیدانم. امید روشنایی گرچه در این تیرگی ها نیست. من اینجا باز در این دشت خشک تشنه میرانم. من اینجا روزی آخر از دل این خاک با دست تهی گل برمیافشانم. من اینجا روزی آخر از ستیغ کوه چون خورشید سرود فتح میخوانم و میدانم تو روزی باز خواهی گشت. تو روزی باز خواهی گشت.